اهل کاشان. روزگارم بد نیست، تکنانی دارم، خورده هوشی، سر سوزن ذوقی. مادری دارم بهتر از برگ درخت، دوستانی بهتر از آب روان، و خدایی که در این نزدیکی است، لای این شب‌بوها، پای آن کاج بلند، روی آگاهی آب، روی قانون گیاه. من مسلمانم، قبله‌ام یک گل سرخ، جانمازم چشمه، مهرم نور، دشت سجاده من وضو با تپش پنجره ها میگیرم. در نمازم جریان دارد ماه، جریان دارد طیف. سنگ از پشت نمازم پیداست، همه ذرات نمازم متبلور شده